رفقا سلام، خیلی خوش اومدید به ویدیوی دیگه. امیدوارم حالتون خوب باشه و سلامت باشید. هر جا که هستید تندرستی رو براتون آرزو میکنم. اینکه امروز منو با این شکل و شمایل میبینید به این علتی که امروز اومدم راجع به مطلبی صحبت بکنم که به دنیای بوجینکان مربوط میشه و اون همین هستش که میخوایم صحبت بکنیم که توی این احکام بوجینکان، احکام ژاپنی بوجینکان و منکیوهای ما چه نوشته میشه و توی این حکم‌ها به چه نکاتی اشاره میشه و بر چه اساس هستش. در نتیجه خیلی خوش اومدید به ویدیوی دیگه. بریم و برگردیم ویدیو رو با هم دیگه شروع بکنیم. خب رفقا، شما این ویدیو رو احتمالاً به صورت آینه حکم میبینید چون داره با دوربین سلفی رکورد میشه و اینم بگم که این حکم اصلی نیست، یه نسخه کپی از حکم خودمه که میخوایم راجبش صحبت بکنیم که حالا در واقع کپیش کردم، در واقع پرسش کردم که روش بتونم راحت صحبت بکنم. خب از سمت چپ به راست میام، یعنی شما این اگر روبرو نگاه کنید این فرمی که من میبینم از چپ به راست، یعنی نوشتار اصلی. شما تو دو خط اول که اینجا میبینید لقب بوجینکانی سوکه، لقب رزمی سوکه و نام سوکه رو خواهیم داشت. مثلا میگم لقب یکی از سوکه ها کوه فولادینه، به عنوان مثال دارم عرض میکنم. توی خط اول نوشته میشه کوه فولادین سوکه، اسمش این زیر نوشته میشه مثلا کوه فولادین سوکه ماساکی هاتسومی. این دو خط اول مربوط به سوکه است، لقب بوجینکانیش، عنوان رزمیش در واقع و نام خودش. در واقع سوکه‌ای که این سرتیفیکیت یا این منکیو رو براتون در واقع صادر کرده. توی سه خط بعدی شما در واقع 9 مدرسه بوجینکان رو به صورت پیوسته می‌بینید، یعنی هیچ فاصله بینش، این تموم میشه بعدی شروع میشه، تموم میشه بعدی شروع میشه و همینجور به این صورت میاد جلو. توی خط بعدی شما تاریخ صدور حکمتون رو می‌بینید. یه نکته راجع به این تاریخ صدور مهمه بدونید، اونم این که تاریخ صدور حکم‌های ژاپنی بر اساس مثلا 20 سپتامبر سال 2021 نیست. مثلا میگن پنجمین سال از مثلا سومین روز از چهارمین ماه پنجمین سال حکومت فلان، که مثلا بر اساس اون صحبت میکنن. توی انیمه هاشون، توی فیلم هاشون اگر ببینید وقتی دارن راجع به یه مطلبی صحبت میکنن که مثلا حالا این موضوع مال کی هست، میگن مثلا مال پنجمین سال حکومت ادو، مثلا به عنوان مثلا دوران ادو. تاریخ‌های محلیشون و بین در واقع خودمونیشون به این صورت هستش که بر اساس حکومت‌هایی که بر سر کار هستن صحبت میکنن، چندمین سال، چندمین ماه و چندمین روز از حکومت فلان. در نتیجه این بخش هم مربوط به تاریخاتون میشه. میریم سراغ بخش بعدی، این کانجی، در واقع این خطی که این وسط میبینید که به شما در واقع به بیننده این حکم اعلام میکنه که شما دارای چه درجه‌ای هستید. این حکم الان مال دان یکه و اگر دقت کرده باشید شما در واقع اون خطی که به معنای ایچی هست رو نمیبینید. توی دان 1 2 3 فکر میکنم راجع به 4 مطمئن نیستم، فکر میکنم فقط تا 3 هستش. در واقع از کانجی های معادل استفاده میشه. چرا؟ چون شما توی دانه 1 با اضافه کردن یه خط میتونی بکنیش دانه 2، یه خط دیگه اضافه کنی میشه 3 و برای جلوگیری از این اتفاق اومدن یه کانجی رو جایگزین کردن به عنوان نماد. یعنی چی؟ مثلا میگم از این به بعد من گفتم کلمه قرمز مثلا معادل فلان حرفه، خب معادل فلان حرکتی، یه علامت در نظر میگیریم دیگه یه وقتایی واسه کارامون. اونم به همین صورتش. این کانجی که در نظر گرفته شده بیانگر و نماد دانه 1 هستش که به جای اون حرکت خط استفاده میشه. و پس توی این ردیف هم شما در واقع درجه‌تون رو دارید. توی خط بعدی بودو تایجوتسو قرار گرفته، نوشته بودو تایجوتسو. خط بعدی بوجینکان دوجو و اینجا در واقع این کانجی کوچیکی که اینجا میبینید در واقع نام شماست. مثلا این حکم برای کیه؟ در این قسمت اسم شما نوشته میشه، همونجور که میبینید اسم من نوشته شده. به صورت ژاپنی هم گاهن می نویسن اسما رو، اگر در واقع داشته باشید معادل ژاپنیشو می نویسن. و این هم که نوشته منکیو دیگه. حکم در واقع مهرایی هم که میبینید قبلا این همه نبود، یه مهر جدید اضافه شد به در واقع منکیو ها، ولی حالا به هر حال مهرایی هم که میزنن نشانه در واقع اعتبار حکم شماست. و همین تمام مطالبی که راجع به این حکم لازم بود بدونید رو اینجا گفتم و از این بعد دیگه میدونید که توی حکماتون چی نوشته شده و بر چه اساسی چه خطهایی توش وجود داره. و خیلی خوشحالم که تا اینجای ویدیو همراه من بودیم. امیدوارم این ویدیو برات مفید بوده باشه و اگر ویدیو رو دوست داشتی خوشحالم می‌کنی ویدیو رو با دوستات به اشتراک بذاری و ویدیو رو هم لایک کنید. دمت گرم. تا این ویدیو دیگه، خدا نگهدارت.